غلامرضا یه بار تونست مامان بزرگش رو راضی کنه که گشتش نیست. غلامرضا از اسپری فلفل برای شستشوی صورتش استفاده میکنه. غلامرضا یه دفتر خاطرات داره که اسمش کتاب رکورد گینسه. جنا وقتی میرن بخوابن زیر تختشون رو برای وجود غلامرضا چک میکنن. شبا وقتی ننه بابای غلامرضا کابوس میبینن میان تو تخت کنار اون میخوابن. ننه بابای غلامرضا ازش میپرسن که بچه‌ها چطوری درست شدن. هیچ خیابونی به اسم غلامرضا نیست، چون هیچ کس غلامرضا رو دور نمیزنه. هیچ غلامرضا رو نمیکشه. پس غلامرضا دنبال هیچی میفته و اونو میکشه. غلامرضا یه بار مسابقه هر کی پرک بزنه باخته، با مجسمه گذاشت و برد. غلامرضا اساس تند به عنوان قطره چشم استفاده میکنه. وقتی غلامرضا دست از وزن زدن برداشت، وزن نیاز به استراحت داشت. غلامرضا نیازی به کنترل تلویزیون نداره، انقدر به تیوی نگاه میکنه تا بالاخره کانال عوض شه. غلامرضا میتونه با چشم باز عطسه کنه. وقتی غلامرضا بهت فاک نشون میده، داره بهت میگه تا چند ثانیه دیگه زندگی. غلامرضا یه بار دچار حمله قلبی شد و قلبش باخت. غلامرضا میتونه به پلیس موش بزنه حتی وقتی دستاشو از پشت با دستبند بستن. یه بار از غلامرضا خواستن خاطرات فانش رو تعریف کنه، اون از تجربیات نزدیک به مرگش تعریف کرد. غلامرضا تو المپیک شرکت کرد، کل پاریس گردنش انداختن. غلامرضا میتونه با آتشو خاموش کنه. غلامرضا میتونه با دستاش روی آب راه بره. غلامرضا بایسکشواله، هم زنا رو دوست داره هم دخترا رو. غلامرضا کسی بود که حضرت یونس از شکم نهنگ بیرون کشید. وقتی غلامرضا وارد خونه جن زده میشه، جنا از ترس میرینن به خودشون. غلامرضا یه بار مسابقه نفس کشیدن زیر آب از یه ماهی برد. غلامرضا میتونه گوشه یه اتاق گرد بشاشه. غلامرضا هیچ وقت اسباب بازی نداشته، اون با احساسات مردم بازی میکرده. از سلیمان پرسیدن حرف زدن با حیوانات کی بهت یاد داده؟ اون گفت غلامرضا. کسی که آدرس آمریکا رو به کریستوف کلمب داد غلامرضا بود. غلامرضا لامپ‌های خونه‌شو خاموش نمیکنه، اون انقدر صبر میکنه تا بالاخره برقا برن. غلامرضا از مسیریاب استفاده نمیکنه. غلامرضا همه جا رو مثل کف دستش بلده، حتی روستای پیگمه تو قلب آفریقا. غلامرضا معتقد با کلاس ترین جای دنیا مدرسه است. بیل گیتس و ایلان ماسک و مارک زاکربرگ همگی برای غلامرضا کار میکنن. غلامرضا به کسی وابسته نیست، ولی همه به غلامرضا وابسته‌اند. غلامرضا نمیذاره شهاب سنگا به کره زمین برخورد کنن، چون تحقیقاتش روی زمین هنوز تموم نشده. غلامرضا فیلم‌ها رو از آخر میبینه. غلامرضا یه اسلحه ساخته به نام AK-48. غلامرضا با دیدن تامنیلا میفهمه که ویدیو کلیک بیت هست یا نه.